به خاطر تصویری که از اعتماد به نفس برامون ساختن، خیلی از ما یه عمر در حال تظاهر کردن بودیم. تظاهر به این که همه چی رو خوب میدونیم در حالی که تو خودمون پر از شک و سوالیم. تظاهر به این که قوی هستیم در حالی که با خودمون احساس شکنندگی میکنیم. ما یاد گرفتیم که نقاب بزنیم، یه نقاب از جنس بی‌نقص بودن. فکر میکردیم اگه این نقاب رو محکم رو صورتمون نگه داریم، بالاخره یه روز به اعتماد به نفس واقعی میرسیم. اما هر چقدر این نقاب و سفت‌تر چسبیدیمش، احساس تنهایی و اضطرابمون بیشتر شد. اعتماد به نفس واقعی چی میتونه باشه؟ سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوام با 4 تا قدم دکتر برنه بران بهت بگم که چطور اون اعتماد به نفسی که لازم داشتی و به دست بیاری. اگه میخوای تو مسیر رشدت یه همراه داشته باشی، کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو برام بنویس که نظرت در مورد این اپیزود چیه. دکتر برنه براون استاد دانشگاه هیوستون کسیه که یه چیزی حدود 20 سال از عمرشو صرف کلمه‌هایی مثل شجاعت، شرم و آسیب پذیری کرد و اومده و بزرگترین کشفشو تو کتاب جرأت زیاد یا دیرینگ گریتلی با ما به اشتراک گذاشته. کشفی که بهمون میگه اون چیزی که در مورد اعتماد به نفس بهش فکر میکردیم شاید اشتباه بوده. ولی تو این مسیر اولین کلمه‌ای که باید باهاش آشتی کنیم یه کلمه ترسناکه، یکم هول برمون میداره. آسیب پذیری یا vulnerability. وقتی به این کلمه آسیب پذیری فکر میکنیم، یاد کلمه‌هایی مثل ترس و ضعف و بی‌دفاع بودن میافتیم. خود دکتر براون هم همین مسئله رو داشته. تو تحقیقاتی که انجام میداده دنبال این بوده که این کلمه آسیب پذیری و کالبد شکافی کنه، اما هرچی بیشتر تحقیق میکرده انگار داشته نتایج برعکس و شگفت‌انگیزی میگرفته. چکیده ای از این نتیجه ما رو مستقیم میبره سر وقت اعتماد به نفس واقعی. اصل اول دکتر بران میگه آسیب پذیری ضعف نیست، بلکه دقیق ترین معیار شجاعته. تو این اصل برنه بران میاد تو سخنرانی‌های تدش میگه که لطفاً یه مثال از شجاعت به من بدین که توش هیچ خبری از آسیب پذیری و ریسک نباشه. جواب این سوال فکر میکنم کاملا مشخصه، امکان نداره. حالا خود ایشون میاد و با چند تا مثال تو حوزه‌های مختلف اینو ثابتش میکنه. تو فاز عشق و عاشقی و اینجور حرفا، مثلا وقتی تو برای اولین بار به کسی علاقه‌مند میشی و احیانا میری بهش اینو ابراز میکنی، این خودش با خودش آسیب پذیری داره. دلیلش هم اینه که خب ممکنه دست رد به سینت بخوره. شروع یک کسب و کار جدیدم با خودش آسیب پذیری داره. چرا؟ چون ممکنه آخرش تو شکست بخوری، یا حتی مثلا به اشتراک گذاشتن یه ایده جدید با همکارات هم ممکنه آسیب پذیری تو خودش داشته باشه، چرا که اونا ممکنه ایده تو رو اصلا دست بندازن و مسخرش بکنن. حتی یه چیزی مثل عذرخواهی کردن بابت اشتباهی که کردیم ممکنه بهت آسیب بزنه، چرا که ممکنه از کسی که داری عذرخواهی میکنی عذرخواهی تو نپذیره و همین میتونه به شدت بهت آسیب روحی برسونه بابت اینکه غرورتو گذاشتی زیر پا و رفتی و به خاطر اشتباهی که انجام دادی عذرخواهی کردی، اما اون آدم مقابل اینو نپذیرفته. پس همون جوری که میبینی اکثر کارهای بزرگی که ما تو زندگیمون میکنیم، کارهای معناداری که انجام میدیم، اینو میطلبه که ما خودمون رو تو موقعیت ریسک عاطفی و همینطور عدم قطعیت بذاریم. پس همینجا در مورد اعتماد به نفس واقعی یه نکته‌ای هست. اعتماد به نفس واقعی معنیش نترسیدن نیست. اتفاقا تو میترسی، اما خودتو تو موقعیتایی میذاری که ممکنه تو اون موقعیت‌ها آسیب ببینی. جرأت این که خودتو تو اون موقعیت‌ها قرار بدی و داری. دکتر براون تو اصل دوم میگه ما تو فرهنگ کمبودها داریم زندگی میکنیم. حالا این یعنی چی؟ دکتر براون پیدا کرده که چرا ما از آسیب پذیر بودن اینقدر میترسیم. دلیلش اینه که ما تو یه اتمسفر، توی یه فرهنگ نامرئی که اون اسمشو میذاره فرهنگ کمبود گیر کردیم. کمبود که فقط به معنی کمبود مالی و منابع که نیست، نه. دکتر برنر براون میگه این یه ذهنیت دائمیه که مثل یه موسیقی متن اون پشت زندگی ما با یه تم استرس و استراب داره پخش میشه و همش داره صداش بلند و بلندتر میشه و انگار داره بهمون میگه تو کافی نیستی، تو به اندازه کافی خوب نیستی، تو به اندازه کافی موفق نیستی، بدتر از همه اینا تو به اندازه کافی کامل نیستی. حالا میخوام یه مثالی برات از این ماجرا بزنم که هر روز هممون باهاش سر و کار داریم، هر روز باهاش مواجه میشیم و خیلی
روشن بهمون میگه که این ماجرای فرهنگ کمبود دقیقاً چیه. گوشیتو ور میداری، اینستاگرامو باز میکنی و مواجه میشی با یه سری بدنای بی‌نقص، یه سری خونه‌های لاکچری آنچنانی، یه سری ماشین آخرین سیستم و آخرین مدل با آپشنای آنچنانی. اینجا اتفاقی که داره میفته اینه تو داری بدترین لحظات پشت صحنه زندگی خودتو با بهترین لحظات جلو دوربین بقیه مقایسه میکنه. اینجاست که اون موسیقی متنه شروع میکنه تو اون پس زمینه بهت یادآوری میکنه، انگار یا داره برات یه موزیک پر استرس پخش میکنه که مدام بهت میگه تو به اندازه کافی خوشگل نیستی، تو به اندازه کافی هیجان انگیزم نیستی، به اندازه کافی خوشحالم نیستی. انگار فکر میکنم همه ما یه روزایی رو داشتیم که تو اینستاگرام دقیقاً همین اتفاق برامون افتاده که نشستیم نگاه کردیم فلانی داره نمیدونم ارز دیجیتال کار میکنه، پوز ماشینشو میده، حالا بماند که خیلیاش واقعا فیکه طبق همین چیزی که بهت گفتم. اون آقا رفته تو ویلای شمالش فلان فیلمو گرفته و من تو پول غرقم، من بی‌نیازم و از این چیزایی که هممون شنیدیم. این جوریه که تو بازی هرگز کافی نبودن ما از این آسیب پذیریه میترسیم. ما میترسیم که اون خود واقعی و ناقصمون رو کسی ببینه، کسی یه موقع چیزی بفهمه از اون نقصایی که ما داریم. چرا؟ چون فکر میکنیم به محض اینکه اولین نقصمون رو ببینن ما از اون بازی دیده شدن میافتیم بیرون، پرتمون میکنه بیرون. ولی هنوز تا اینجا مصیبت واقعی پیش نیومده. مصیبت واقعی اونجاییه که ترس ما رو هول میده به سمت شرم. اینجا ما 2 تا کلمه داریم که باید بتونیم این 2 تا رو از هم جداشون بکنیم. دکتر براون میگه یه تفاوت حیاتی بین شرم و گناه وجود داره. اینا 2 تا چیزن. حالا میخوام با یه داستان واقعی تفاوت این 2 تا رو بهت بگم. فرض کن تولد یکی از دوستاته و تو فراموش کردی که امروز تولدش بوده. 2 تا اتفاق میتونه بیفته، 2 تا مسیر ذهنی متفاوت. مسیر اول که مسیر سالمیه، مسیر گناهه. توی مسیر وقتی یادت میاد که تولد دوستت بوده و تو فراموشش کردی، با خودت میگی ای وای من چرا یادم رفت تولدشو، چرا حواسم نبود. یه حس بدی از این رفتارت به دست میده، یه احساس گناهطوری میکنی بابت اینکه فراموش کردی تولد دوستتو. حالا چون تمرکزت روی رفتارت بوده، نهایتا این میبره تو رو به سمت اینکه اون رفتار رو اصلاحش بکنی. احساس گناهت بهت یه جور انگیزه جبران میده. با خودت فکر میکنی که این دوست من روز تولدمو خوب یادش بود، جز اولین نفرایی بود که تلفن رو برداشت بهم زنگ زد تبریک گفت. من فراموش کردم چیز به این مهمی و انگار یادم رفت که باید حتما من جز اولین نفرایی باشم که حالا تولدش رو تبریک میگه. تو این حالت که تو دنبال اصلاح رفتارتی واسه جبران میری گوشیتو برمیداری، مثلا چه میدونم عصر شده سر شبه، آره تو نرسیدی، یعنی فراموش کردی که اول صبح تولد دوستتو تبریک بگی، اما میری بالاخره گوشی رو برمیداری، شمارهشو میگیری، بهش زنگ میزنی، باهاش احوال پرسی میکنی و بابت اینکه فراموشت شده اصلا عذرخواهی میکنی. میگی به خاطر اینکه جبرانش میخوای بکنی مثلا فردا با هم برین کافه، دعوتش میکنی به یه کافه توی تایم بعد از ظهر. اینجا این احساس گناهه یه کار خیلی مهم برات میکنه. اون احساس گناه باعث میشه تو با دوستت دوباره ارتباط بگیری، دوباره زنگ بزنی بهش. در واقع تو رفتی اون اشتباه رو داری اصلاح میکنی، داری به خودت یادآوری میکنی که این آدم چقدر برای من مهمه، این آدم جزء اولویت‌های منه. این یعنی این که این مسیر درسته. اما این مسیر درسته، مشکل از جایی شروع میشه که تو اون مسیر دومیه، یعنی مسیر شرم رو انتخاب میکنی. این دفعه موقعیت همون موقعیت ها، ولی تو با خودت انگار داری میگی که من تولدش رو فراموش کردم، من چه آدم خودخواه فراموشکاریم، من چقدر به درد نخورم، من به درد این رفاقت نمیخورم، ارزش ندارم برای اینکه این رفیق با من رفیق باقی بمونه، لیاقتش رو انگار ندارم. اینجا تو تمرکزتو از روی رفتار خودت که یه اشتباه بوده بر میداری و میبری میذاری روی ذاتت، میبری روی اون چیزی که هستی،
به خودت میگی من آدم بدیم. این حس شرم اونقدر دردناک و فلج کننده است، اونقدر تو رو از کار میندازه که اصلا به فکر جبران نمیافتی. اتفاقا کاری که میکنی اینه، میری یه سوراخ سنبه‌ای پیدا میکنی، اون گوشه خودتو قایم کنی. هیچ تلفنی در کار نیست، تو تلفن نمیزنی به دوسته. چرا؟ چون از روبرو شدن باهاش خجالت میکشی. این احساس شرم به تو اون خجالت رو میده. اینجوریه که از اون آدمی که انگار مهمم بوده برات شروع میکنی فاصله گرفتن، و حالا این فاصله گرفتنه، آسیبی که به رابطه تو و اون آدم میزنه خیلی فجیع‌تر و خیلی بدتر از اون اتفاق فراموشکاری توه. حالا فکر کنم متوجه میشی که این چقدر این تفاوت بین این دوتا کلمه گناه و شرم حیاتیه. توی حالت گناه، تو مسیر گناه، تو به خودت میگی من کار بدی کردم، اما تو مسیر شرم به خودت میگی من آدم بدیم. گناه انگار مثل یه هشدار پشت آمپر ماشینت میمونه، هشدار مثلا آمپر بنزین، داره بهت یه چیزی رو گوش زد میکنه، بهت میگه که بنزین داره تموم میشه، بریم بنزین بزنیم. اما شرم یه جوریه که انگار یه ماشینی آتیش بگیره و تا تهش بسوزه جزقالشه. دکتر برنه براون میگه اتفاقا این که یاد بگیریم چجوری این صدای پر از استرس شرم رو از اون پس زمینه ایگنورش کنیم، حذفش کنیم و به جاش گوش بدیم به صدای اون لاین گناه و بریم سراغ این که رفتارمون رو اصلاح کنیم، اتفاقا یکی از بزرگترین مهارت‌های عاطفی برای اینه که حرکت کنیم به سمت اعتماد به نفس واقعی. حالا که ما فهمیدیم بزرگترین ترسمون این حس مخرب شرمه، سوال اینجاست که ما برای فرار از این حسه چی کار میکنیم؟ جواب اینه، ما زره میپوشیم. برنه براون میگه ما برای محافظت از خودمون در مقابل این شرم میریم زره تنمون میکنیم. البته نه یه زره، چند تا زره. این زره ها تو کوتاه مدت بهمون یه حس امنیتی میدن، اما تو بلند مدت اون حق یه زندگی اصیل و پر از تجربه و پر از ارتباط رو ازمون میگیرن. حالا که حرف زره شد، بیا با هم ببینیم که این قهرمان پوشالیمون، این دونکیشوت ما، قراره که چه زره هایی بپوشه، قراره چی بپوشه بره به جنگ. زره اول کمالگراییه. این یکی از شیکترین و خوشتیپترین و گول زننده ترین زره هاست. ما فکر میکنیم که کمالگرایی یعنی تلاش کردن برای اینکه بهترین باشیم، ولی دکتر برنه براون اینجا میگه این یه دروغ بزرگه. اون میاد این کمالگرایی رو به یه سپر 20 تنی تشبیهش میکنه که ما برداشتیم با خودمون همه ور میبریمش به هوای اینکه بازدارندگی داشته باشه در مقابل مثلا شرم یا در مقابل قضاوت اینو. اما برنه براون اینجا میگه که کمالگرایی اون صداییه که مدام تکرار میکنه، بهت میگه که اگه من بتونم بی‌نقص کارمو انجام بدم، اگه بی‌نقص باشم، اگه ایرادی به کارم نباشه، خب هیچکی نمیتونه ازم ایرادی بگیره، هیچکی نمیتونه به من آسیبی برسونه. اما مگه میشه واقعا بی‌نقص بود؟ مگه میشه واقعا ایراد نداشت؟ این تلاش برای اون بی‌نقص بودنه ما رو به کل از کار میندازه. میترسیم که اشتباه کنیم، مدام هر قدمی که برمیداریم فکر میکنیم ممکنه یه جای کار من یه اشتباه کوچیکی کنم. اضطراب و استرس اصلا نمیذاره تو کارتو بکنی، نمیذاره اون فعالیتتو انجام بدی. همین جوریه که تو فرصت‌ها رو یکی بعد دیگری از دست میدی. زره دوم بیخیالی و بی‌تفاوتیه. این زره دوران مدرن ماست، مال همین 20 ساله است. مردم قبل از این 20 سال خیلی تجربهش نکردن. وقتی ما نمیخوایم با اون حس بد شرم روبروشیم چیکار میکنیم؟ میایم خودمون رو بی‌حس میکنیم. حالا این یعنی چی؟ ما وقتی نمیخوایم با اون حس بد، اون حس ناخوشایند شرم روبروشیم، چش تو چشیم، چیکار میکنیم؟ خودمون رو بی‌حس میکنیم. چطوری؟ با ساعت‌ها چرخیدن تو شبکه‌های اجتماعی، با پرخوری کردن، با خرید بیش از حد کردن، با کار کردن مدام، سرمون رو هی گرم کارمون میکنیم ساعت‌ها و ساعت‌ها و ساعت‌ها. تا چی بشه؟ تا با اون وضعیت سخت روبرو نشیم، با اون احساسات سختمون درگیر نشیم. اما حقیقتش اینجاست، ما نمیتونیم به شکل انتخابی احساساتمون رو خاموششون کنیم، بی‌حسشون کنیم. وقتی که تو در درد و غم و شرم رو به رو خودت میبندی، شک نکن از اون طرف هم داری درایی مثل در عشق و تعلق و شادی و
همه اینا رو از اون ور میبندی. نتیجه این لمس بودنه، بی‌حس بودنه چیه؟ یه زندگی بیرنگ و بو، یه زندگی بدون احساس، خالی از تجربه‌های خاص، خالی از تجربه مفهوم واقعی زندگی. زره سومی که ما میپوشیم زره بدبینی و عیب‌جوییه. این زره خیلی زیرکانه است، یه لباس خیلی رندانه است، یه لباسیه که از حالت دفاعی تو رو خارجت میکنه و میری به فاز هجومی. بعضی از ما برای اینکه جلوگیری کنیم از این دست دادن حس شرم به خودمون، میایم بیخیال همه چی میشیم، همه چی برامون بی اهمیت میشه و اکثر چیزایی که باهاش مواجه میشیم از سمت دیگران رو هم مسخره میکنیم. از دیگران ایراد میگیریم، ایده های جدیدشون رو مسخره میکنیم، دستشون میندازیم و کلا با یه نگاه بدبینانه ای انگار به همه چی نگاه میکنیم. چرا؟ چون خب خیلی راحت تره تو بری رو صندلی تماشاچی‌ها بشینی و انتقاد کنی از اون آدمی که داره وسط گود، وسط میدون میجنگه و حتی شکست میخوره. قضاوت کردن اون آدما خیلی ساده تر از اینه که تو خودت جرأت کنی لباستو عوض کنی و بری وسط میدون بازی. اما یادمون باشه که بدبینی فقط یه راه قایم شدن از زندگیه. ممکنه بگی خب باشه محسن، همونطوری که تو از زبون برنه بران میگی ما یه سری زره تنمونه دیگه، خب چیکار کنیم؟ این زره ها که تنمونه، اصلا مگه راهی داره که این زره ها رو از تنمون در بیاریم؟ بله، دکتر بران خودش یه نقشه راه خوب داره که 4 قدم رو باش باید بریم. قدم اول آگاهیه. تو باید بفهمی که کی دوچار اون شرمه میشی، چه محرکی باعث میشه که تو اون حس شرم به دست بده. دکتر برنه بران میپرسه اون موقع کار کردنت پیش میاد یا نه وقتی به عنوان یه والد صدا تو روی بچت بلند میکنی. اولین قدم اینه که تو بتونی اون محرکا رو شناسایی کنی. قدم دوم اینه که وقتی اون حس شرم اومد سراغت، به جای اینکه ازش فرار کنی بری و اتفاقا بهش نزدیک شی. شرم برای اینکه زنده بمونه به 3 چیز احتیاج داره: سکوت، پنهانکاری و قضاوت. حالا بزرگترین دشمن این آقای شرم کیه؟ همدلی. این دفعه که این اتفاق برات افتاد، احساس کردی از چیزی احساس شرم داری میکنی، تلفنتو بردار، به بهترین دوستت، به کسی که قضاوتت نمیکنه، به کسی که بعداً نمیره با خودش بگه این چرا این کارو کردی، زنگ بزن. این قضیه رو، این ماجرا رو که بهت احساس شرم داده رو براش تعریف کن. به محض اینکه اون ور خط از دوستت بشنوی که داره باهات همدلی میکنه، داره بهت میگه اتفاقاً برای منم پیش اومده، برای منم بارها مثلا این اتفاق به شکل‌های مختلفی افتاده، اون حس شرم شروع میکنه آروم آروم از دل و جون تو میره بیرون. دیگه از اون اتفاقی که افتاده احساس شرمندگی نمی کنی. میگی پس برای اونم میتونه این اتفاق بیفته، برای خیلیای دیگه ممکنه این اتفاق بیفته. اینجوری میفهمی که این نقصات، این کمبودات تو رو از بقیه جدا نمیکنه، نه، اتفاقا دقیقا همیناست که تو رو میبره وصل میکنه به آدمای دیگه. تو قدم سوم به خودت یادآوری کن که این آسیب پذیریه، این ضعف نیست. اینو به خودت یادآوری کن، بذار تو ذهنت بمونه. هر روز صبح که روزتو شروع میکنی به خودت بگو امروز من انتخاب میکنم که وسط میدون باشم. ممکنه زمین بخورم، ممکنه شکست بخورم، اما حداقل من جرأت این که خودمو ببرم وسط دید عموم بذارم، بقیه ببینن منو، دارم، جسارتشو دارم. این یعنی تو قبول میکنی که منم نقص دارم، قبول میکنی که ایراد به کار منم هست، اما با خودت میگی من لایق عشق و تعلقم، لایق عشق و تعلقم همین جوری که هستم، نه مثل هیچ آدم دیگه، دقیقا مثل خودم. حالا بعد این 3 قدم به قول خانم بران تو باید با تمام وجودت زندگی کنی. با تمام وجود زندگی کردن یعنی پرورش دادن شجاعت و مهربونی و ارتباط گرفتن با بقیه. یعنی صبح که از خواب بیدار شدی با خودت بگی مهم نیست که من تا دیشب چقدر از کارمو انجام دادم، من بقیه‌شو انجام میدم، مهم اینه که من کافیم. و به خودت اجازه بدی که هم قوی باشی، هم شکننده باشی، هم شجاع باشی، جسور باشی، هم ترسو باشی. این یعنی اینکه خودتو قبول کنی اونطوری که هستی، تمامیت خودتو اونجوری که هست بپذیری، به جای اینکه بخوای شبیه 1000 نفر دیگه آدم باشی. حالا دیگه هر دوتامون میدونیم که اعتماد به نفس واقعی اون زره نفوذناپذیر پر زرق و برق نیست. اعتماد به نفس واقعی اینه که تو بدون هیچ زرهی، بدون هیچ نقابی زندگی کنی. شجاعت این که اجازه بدی خود واقعی و ناکامل تو مردم ببینن. تیک تاک یه تیکه سبزه،
کنار هدفات دنبالش کن.